دوستان درود. این دومین قسمت از سری تلاش زنان برای آزادی و برابری است. قبل از اینکه به تاریخ حرکت زنان آمریکا در دهه 60 و 70 میلادی نگاه کنیم، لازمه که زمینه زندگی زنان آمریکا رو قبل از این دوران بررسی کنیم. اول نگاهی به کسانی که برای اولین بار پا به خطه آمریکا گذاشتند. اینها اروپاییایی بودند که به خاطر مذهبشون کشوراشون رو ترک کردند، چون در اون کشورها نمیتونستن بنا به اون شعبه خاص از مسیحیت که بهش معتقد بودند خدا رو پرستش کنند. بیشتر مال انگلیس بودند، اما به سرعت از هلند و آلمان هم به اونها پیوستند. این در قرن 17 بود، وقتی این اروپایی‌ها با رنج بسیار با کشتی عرض اقیانوس اطلس رو طی کردند و به خاک امریکا پا گذاشتن، وحشت کردند. چون تا چشم کار میکرد درخت بود و جنگل‌های بکر و انبوه و سواحل سرد و سنگی و بیکران اقیانوس اطلس. با زن و بچه و پیر و جوان وارد منطقه شدند که نه سرپوشی داشت و نه حتی یه تیکه خاک بود که تو اون زراعت کنند. در طول روز مردها درخت‌ها رو می‌بریدن که با اون چوب‌ها کلبه برای خانواده‌هاشون بسازن تا از سرما و رعد و برق و باد و بوران و برف در امان باشن. بعضی‌ها ماهیگیری می‌کردن و به شکار می‌رفتن تا مواد غذایی تهیه کنند. برای زنده موندن ناچار بودن که با هم توافق کنن و اجتماعی یک دست و دلسوز و موافق با هم ایجاد کنن. وگرنه هیچ کدوم زنده نمی‌موندن. زنها در طول روز خاک زیر درخت‌های بریده شده رو آماده برای زراعت می‌کردند و بعد بذر می‌کاشتند و کشاورزی می‌کردند. بچه‌ها رو می‌پاییدن، به بیماران و به پیران اون گروه رسیدگی می‌کردند، غذا می‌پختند و لباس‌ها و کفش‌ها رو تعمیر می‌کردند. وجود این زنها در این دنیای وحشی جدید بی‌اندازه مهم بود. بدون این زنها مردها یا می‌مردن یا برمیگشتن به اروپا. این افراد به شدت مذهبی بودند و طبق اصول مسیحیت و برداشتشون از کلام کتاب مقدس با هم رفتار می‌کردند. و در کتاب مقدس اومده که مردها زنان خود رو دوست بدارید و اونها رو کنترل کنین و زنها به مردهای خود احترام بذارین و از اونها اطاعت کنین. پس اجتماع اولیه امریکا بر اساس دوست داشتن و کنترل زنان برقرار شد، یعنی هم دوستشون داشتن و هم رئیسشون بودن و کنترلشون میکردن. اجتماع امریکا هر روز و هر سال بزرگتر و پرجمعیت‌تر شد و تعدادی از مردم از سواحل اقیانوس اطلس حرکت کردند و به طرف مرکز امریکا و غرب امریکا که سواحل اقیانوس کبیر هست کوچ کردند. در نهایت سختی از این سرزمین وحشی مزرعه ساختند و کشت و زر کردند. زندگی در اون مزارع بسیار سخت و تنها بود، اما مردم آزاد بودند. زنها دوش به دوش مردها در مزارع کار میکردن و به حیوانات و دامها رسیدگی میکردن و در تولید و فروش مواد غذایی با مردها همکاری میکردن. نخ میرسیدن، پارچه میبافتن، لباس و کفش و کلاه برای خانواده‌هاشون تهیه میکردن و بعضی از اونا رو هم میفروختن. و همه این کارها اضافه بود بر وظیفه اولیه اونها که بارداری بود و زایمان و توجه به نوزادها و بچه‌ها و پختن و شستن و رفتن و اداره خونه و خانواده. از افراد خانواده که بیمار بودن و پیر بودن و احتیاج به کمک و محبت یک فرشته مهربون داشتن نگهداری و پرستاری می‌کردند و مهمتر از همه با عشق از شوهرانشون حمایت و اطاعت می‌کردند. در اواسط قرن 19 ناگهان اجتماع امریکا که بر پایه زراعت و کشاورزی بنا شده بود عوض شد. با استفاده از اختراعات جدید صنایع و کارخانه‌ها به کار افتاد و جوانهای زیادی از مزارع به شهرهای بزرگ رفتند که در این مراکز صنعت و تولید کار پیدا کنند. در میان این جوانها دخترای زیادی هم بودند که برای نجات از زندگی پر زحمت و خسته کننده کشاورزی مزارع رو ترک کردند و به شهرها رفتند و در کارخانه ها مشغول به کار شدند. تا اینجا که زندگی مردم با زراعت میگذشت، همه چیز طبق سنت های پیشین جلو میرفت.
هر کسی جای خودش رو در خانواده و در اجتماع می دونست. زنها همدوش با مردها کار میکردن و وجود اونها در مزارع برای بقا و اجتماع زارع امریکا غیرقابل انکار بود و به همین دلیل زنان احترام داشتن و جای مهمی در خانواده داشتن. اما جای اصلی متعلق به مرد بود و او بود که تصمیم گیرنده بود و آزادی عمل داشت و زنها مطیع بودند، اگرچه در بسیاری از مسائل هر دو با هم تصمیم میگرفتن. در اینجا میخوام ازتون چند تا سوال کنم تا به این وسیله دو اجتماع قدیمی ایران و امریکا رو با هم مقایسه کنیم. سوال یک: آیا زنان ایران در مزارع کمک‌کار شوهران و پدران خودشون بودن؟ آیا در کار تولید و فروش مواد غذایی مثل ماست و کره و نون و پنیر همکار و همدست با مردها بودند؟ یعنی از نظر اقتصادی تولید کننده بودند و کمک می‌کردند؟ خوب می‌دونیم که بودند. نمونش رو خود من به چشم دیدم. زمانی در بروجرد زندگی می‌کردیم، زنان دهات بروجرد هر روز با طبق‌های بزرگ روی سرشون 50 60 تا کاسه ماست رو حمل می‌کردند و کیلومترها راه می‌اومدن تا به بازار بروجرد می‌رسیدن و این ماست‌ها رو می‌فروختن. و به همین طریق نون هم می‌آوردن و می‌فروختن. پس از نظر اقتصادی کمک می‌کردن. فقط از جهت عرضه کردن یک نمونه گفتم. خب حالا در ازای این تلاش زنان، آیا این زنها در دهات و مزارع ایران مورد احترام مردها بودند؟ آیا در تصمیمات زندگی با شوهرانشون میتونستن هم فکری کنن؟ سوال دو: در طول تاریخ کهن ایران، کشور ما تقریبا همیشه و به طور مدام در حال جنگ بود. وقتی که مردها در این جنگ ها کشته می شدند، زنها و دختران اونها چه می کردن؟ چجوری از زندگی خودشون، بچه هاشون، خواهر برادراشون یا پدر و مادران پیرشون نگهداری می کردن؟ هیچ وقت حالا فکرشو کردین؟ اگر زنها قادر نبودند، چطور این کشور بقا پیدا می کرد؟ می دونستین که مغول‌ها به مدت 40 سال ایران رو سوزوندن و کشتن و غارت کردن؟ از 1219 میلادی تا 1258. می دونستین که وقتی که شهرهای سوخته رو این مغول‌ها ترک می کردن، زمین‌های زراعتی دور و اطراف رو نمک می پاشیدن که دیگه سالها هیچ محصولی به بار نیاد؟ و قنات‌ها رو که سیستم آبیاری بسیار پیشرفته‌ای بود برای اون زمان می شکستن تا اونهایی که زنده موندن از گرسنگی و تشنگی هلاک بشن؟ در چنین دوران وحشت، زنها چطوری خانواده هاشون رو حفظ میکردن؟ چطوری به بچه هاشون غذا میدادن؟ ایران با تکیه به این زنها پایدار موند. سوال سه: آیا فداکاری ها، درایت ها و کارهای طاقت فرسایی که زنان ایران در طول تاریخ کردن رو تا ما و نژاد ما برقرار بمونیم، تا کشور ما در دوران سیاه تاریخ نابود نشه، هیچ وقت جای ضبط شده؟ هیچ وقت کسی از اونها نام برده؟ آیا تاریخ نویسی یا صاحب قلمی از مادران ایران به عنوان قهرمانان ملی این کشور اسم برده؟ یا قهرمانا همیشه اونایی هستن که روی اسب نشستن و شمشیر زدن و همدیگر رو تیکه و پاره کردن؟ متاسفانه تاریخ دست نوشته مرد هاست و مردها جرأت نداشتن که به درایت و شجاعت زنها اذعان بکنن، به دلیلی فکر کردن که اگر زنها بفهمند که با قدرت و دانا هستند، اون مردها از کرسی ریاست در خانواده و اجتماع پایین میان، رقابت در کاره، در حالی که نمیدونن که زنها به طور طبیعی مردها رو دوست دارن و به و مکمل اونها هستن و اگر بهشون احترام گذاشته بشه و بهشون عشق و اعتبار داده بشه، میتونن با حمایتشون از مردها و بچه هاشون اجتماعی بسیار موفق بسازن. اما زنی که خودش زیر فشار بی‌عدالتی خانواده و اجتماعش خورد شده و باهاش مثل برده رفتار کردن، نمیتونه مادری مهربون و زنی با تدبیر برای خانوادش باشه و تکیه‌گاهی برای اجتماعی موفق. یه خورده راجبش فکر کنین.
لطفاً به دنباله این داستان در پنجشنبه آینده توجه کنید.